سلام بچه‌ها. خب قول داده بودم که در مورد فری فلایت یا پرواز آزاد توی محیط باز واسهتون ویدیو بسازم، آموزشش رو بسازم و دارم ویدیو رو ضبط میکنم. منتظر ویدیو خفنش باشین. اگر تا الان سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنید. با لئو داریم این ویدیو رو میسازیم. عشق من، بله چقدر هم زیباست این پرنده ما. امیدوارم که خوشتون بیاد و لذت ببرین. ویدیو خیلی خفنی قراره بشه، مگه نه لئو بابا؟ بوس بده. بوس بوس بوس. بیا بالا. نگاه کن، کلا دوربین میبینه این بچه ما، زیاد درست درمون چیز نمیشه، انگاری عوض میشه. دیدی بعضیا جنبه دوربین ندادن، همینه.